ایلیا، صداتو شنیدیم، حرفاتو شنیدیم. گفتگوی گلوله سقف زندگیت فرو ریخت. گفتی 3 نفر بودیم، یکی کم شد. ما شنیدیم، اومدیم بگیم تو تنها نیستی. ایلیا، تنها نیستی. ایلیا، پشت توی مردمه، درد تو شد فریاد. ایلیا، اسم مادرت زنده است. ایلیا، ما کنارتون میمونیم. تو گفتی تورم دیدی، گرونی دیدی، بی پولی دیدی. این حرفو برای سن تو سنگینه، ولی تو گفتی و یه کشور شنید. تو فقط درد خودتو نگفتی، درد خیلی خونه ها رو گفتی. خونه هایی که سفرشون ساکته، قاب عکسا حرف میزنن، شباشون بلنده ولی هنوز ایستادن. حرف تو فقط گریه نبود، سند بود، شاهد بود، فریاد نسلی بود که حق نفس میخواد، حق زندگی میخواد، حق این که بچگی کنه، نه این که داغ رو زودتر از بازیات بگیره. اونا فکر کردن با ترس، با زخم، با داغ صداها خاموش میشن، ولی بعضی صداها از دل درد بلندتر میشن. ایلیا، تنها نیستی. ایلیا، پشت توی مردمه، درد تو شد فریاد. اسم مادرت زنده، ما کنارتون میمونیم. امروز اسم تو فقط اسم یه کودک نیست، اسم تو یاده یه حبده که هنوز زنده است. هر مادری که داغ دیده، هر پدری که ساکت مونده ولی نشکسته، هر خواهری، هر برادری، هر دلی که برای آزادی میزنه کنار توه. گفتی 3 نفر بودین، آره اون درد واقعیه، ولی امروز فقط 3 نفر نیستین. امروز یه عالم آدم خانواده تو من، یعنی غم تو تنها نمونده، تبدیل شده به دست، به شونه، به صدا، به صف، به امید. ما نمیذاریم اسم مادرت فقط روی سنگ بمونه، اسمش توی راه میمونه، توی صدا میمونه، توی آدمایی که هنوز برای حق میستن. گریه اگه هست، شرم نیست. درد اگه هست، ضعف نیست. تو تنها نیستی. ما اینجاییم، ما اینجاییم تا روشن شدن این راه. ما اینجاییم، تنها نیستی. ایلیا، پشت توی مردمه، درد تو شد فریاد. اسم مادرم زنده، ما کنار تو میمونی. تا روزی که آزادی برگرده به این خونه. ایلیا، ما کنار تو میمونی. ایلیا، صدا تو شنیدیم و این بار همه با هم میگیم تو تنها نیستی. تو تنها نیستی.